شبد هر دو بر دست او بر هلاک زهر زور مندی نیایتش باک زکار کتایون خداگاه بود که با نیو گشتاسب همراه بود ز هیشوی آن مهتر نام جوی که هر سه به روی روی بیامد به نزدیک هیشوی تفت سراسر بگفتان سخنها که رفت و آن اختر فیلسوفان روم شگفتی که آید بدان مرز و بوم بدو گفت هیشوی کمروز شاد بر ما همی باش با مهر و داد که این مرد که از وی تو دادی نشان یکی نامداری است از سرکشان به نخچیر دارد همی روی و رای نیندیشد از تخت خاور خدای یکی دی نیامد به نزدیک من که خرم شدی جان تاریک من بیاید همکنون ز نخچیرگاه به ما بر بود بیگمانیش راه می و رود آورد با بوی و رنگ نشستند با جام زرین به چنگ همانگه که شد جام می بر چهار پدید آمد از دشت گرد سوار چو هیشوی و میرین بدیدند گرد پذیر شدندش به دشت نبرد چو میرین به دیدش به هیشوی گفت که این را بگیتی کسی نیست جفت بدین شاخ و این یال و این دست برد ز تخ می نامبردار نام بردار و گرد هنرها ز دیدار او بگذرد همان شرم و آزادگی و خرد چو گشتاس تنگ آمد این هر دو مرد پیاده ببودند زسب نبرد نشستی نو آراست بر پیش آب یکی خان نو ساختن در شتاب می آورد با میگساران نو نشستی نوایین و یاران نو چو رخ لل گشت از می لل فام به گشتاسب هیشوی گفته همام مرا بر زمین دوست خوانی همی جز از من کسی را ندانی همی کنون سوی من کرد میرین پناه یکی نامدار است با دستگاه دبیر است با دانش و ارجمند بگیرد شمار سپهر بلند سخن گوید از فیلسوفان روم زهاباد و ویران هر مرز و بوم هم از گوهر سلم دارد نژاد. پدر بر پدر نام دارد به یاد به نزدیک او است شمشیر سلم که بودی همه سال در زیر سلم سواری است گردافکن و شیرگیر و قابن در زگردون به تیر بر این نیز خواهد که بیشی کند چو با قیصر روم خیشی کند به قیصر سخن گفت و پاسخ شنید ز پاسخ همانا دلش بردمید که او گفت در بیشه فاسقون یکی گرگ باشد به سان حیون اگر کشته آید به دست تو گرگ تو باشی به رو بزرگ جهاندار باشی و داماد من زمانه به خوبی دهد داد من کنون گر تو این را کنی دست پیش منت بندم وین سرفراز خیش بدو گفت گشتاسب کاری رواست چگویند و این بیشه اکنون کجاست چگونه ددی باشدن در جهان که ترسند از او کهتران و مهان چنین گفت هیشوی کین پیر گرگ همی برتر است از هیونی سترگ دو دندان او چون دو دندان پیل دو چشمش تبرخون و چرمش چون نیل سروفاش چون آب نوسی فرسب چو خشماورد بگذرد بر دو اسب. از ای دربسی نام ورقی سران برفتند با گرزهای گران از آن بیشه ناکام باز آمدند پر از ننگ و تن پرگداز آمدند بدو گفت گشتاسب کان تیغ سلم بیارید و اسبی سرفراز گرم همی اجده ها این را نگرگ تو گرگی مدان از هیونی بزرگ چو بشنید میرین زنجا برفت سوی خانه خیش تازید تفت ز آخر گزین کرد از پی سیاه گران مای خفتان و رومی کلاه همان مای بر تیغ الماس گون که سلماب دادش به زهر و به خون بسی هدیه بگذید با آن ز گنج ز یاقوت و گوهر همه پنج پنج چو خورشید پیراهن قیرگون به در رید و آمد ز پرده برون جهانجوی میرین ز ایوان برفت بی آمد به نزدیک هیشوی تفت ز نخچیر گشتاسب زان سو کشید نگه کرد هیشوی و او را بدید از آن اسب و شمشیر خیره شدند چون نزدیک تر شد پذیره شدند چو گشت آسپان هدیه ها بنگرید هما نسب و تیغ از میان برگزید دگر چیز بخشید هیشوی را بیاراست جان جهانجوی را بپوشید گشت خفتان چو گرد به زیر اندر آورد اسپ نبرد به زه بر کمان و به بازو کمند سواری سرفراز و اسپی بلند همی رفت هیشوی با او به راه جهانجوی میرین فریاد خواه چنین تا لب بیشه فاسقون برفتند پیچان و دل پرزخون چون از دیگ شد بیشه و جای گرگ بپیچید میرین و مرد سترگ به گشتاسب بنمود به, به انگشت راست که آن اجده ها را نشیمن کجاست و او باز گشتند هر دو به درد پر از خون دل و دیده پر آب زرد چنین گفت هیشوی کان سرفراز دلیر است و دانا و هم رزم ساز بترسم او برز چنگال گرگ که گردد تباه این جوان سترگ چو گشتاسب نزدیک آن بیشه شد دل رزم سازش پرندیشه شد فرود آمد از باره سرفراز به پیش جهاندار و بردش نماز همی گفت ایا پاک پروردگار فروزنده گردش روزگار تو باشی بدین بد مرا دست گیر ببخشای بر جان لحرس پیر که گر بر من این بزرگ که خاند برا ناخرد مند گرگ شود پادشا چون پدر بشنود خروشان شود زان سپس نغنود بماند پر از درد چون بیهوشان به هر کس خروشان و جویا نشان اگر من شوم زین بد دد ستوح بپوشم سر از شرم پیش گروه به گفتین و بر بارگی برنشست خروشان و جوشان و تیغی به دست کمانی به زه بر به بازو درون همی رفت بیدار دل پرزخون زره چون به تنگ اندر آمد سبار به بر سان ابر بهار چو گرگ از در بیش او را بدید خروشی به ابر سیه برکشید همی کند روی زمین را به چنگ نبرگونه شیر و چنگ پلنگ چو گشتا سپان اجده را بدید کمان را به زه کرد و اندر کشید چو باد از برش تیر باران گرفت کمان را چو ابر بهاران گرفت دد از تیر گشتا خسته شد دلیریش با درد پیوسته شد بیا سود و برخاست از جای گرگ بیا اومد به سان حیون سترگ سروب چون گوزنان به درون تن از زخم پر درد و دل پر خون چون نزدیک اسپندر آمد ز سرونی بزد بر سرین سیاه که از خایه تا ناف او بردرید جهانجوی تیغ از میان برکشید. پیاده بزد بر میان سرش. به دو نیم شد پشت و یال و برش. بی به پیش خداوند دد، خداوند هر دانش و نیک و بد. همی آفرین خواند بر کردگار، که ای آفریننده روزگار، توی راه گم کرده را رهنمای توی برتر برترین یک خدای همه کام و پیروزی از کام توست همه فر و دانایی از نام توست چو برگشت از جایگاه نماز بکندان دو دندان که بودش دراز و آن بیشه تنها سرندر کشید همی رفت تا پیش دریا رسید. بر آب هیشو یا میرین به درد نشسته زبانها پر از یاد کرد. سخنشان ز گشتاسب بود و ز گرگ که زارا سوار دلیر و سترگ که اکنون به رزمی بزرگندر است دریده به چنگال گرگندر است. چو گشتاس با آمد پیاد پدید پر از خون و رخ چون گل شنبلید چو دیدنش از جای برخواستند به زاری خروشیدن آراستند به زاری گرفتند شن در کنار رخان زرد و مژگان چو ابر بهار که چون بود با گرگ پیکار تو دل ما پر از خون بود از کار تو بدو گفت گشتاسب که نیک رای به رو من درون نیست بیم از خدای برانسان یکی اجده های دلیر به کشور بمانند تا سال دیر براید جهانی شود زو حلاک چه قیصر مرورا چه یک مشت خاک به شمشیر سلمش زدم به دونیم سر آمد شما را همه ترس و بیم شویدان شگفتی ببینید گرم که از آن بیشتر کس ندیده است چرم یکی جند پیل است گویی به پوست همه بیشه بالا و پهنای اوست یکی جند پیل است گویی به پوست، همه بیشه بالا و پهنای اوست. بران بیشه رفتند هر دو دوان، ز گفتار او شاد و روشن روان. بدیدند گرگی به بالای پیل، به چنگال شیران و همرنگ نی به دو زخم کرده ز سر تا به پای دو شیر است گویی فتاده به جای چو دیدند کردند زو آفرین بران آن فرمند آفتاب زمین دلی شاد زان بیشه باز آمدند بر شیر جنگی فراز آمدند بسی هدیه آورد میرین برش برانسان سان که بود مرد را در خرش به جز دیگر پی نپذرفت زوی و از آنجا سوی خانه بنهاد روی چو آمد ز دریا به آرام خیش کتایون بینا دلش رفت پیش بدو گفت جوشن کجا یافتی کزی در به نخچیر بشتافتی چنین داد پاسخ که از شهر من بیامد یکی نام بر انجمن مرا هدیه این جوشن و تیغ و خود بدادند و چندی زخیشان درود کتایون میآورد همچون گلاب همی خورد با شوی تا گاه خواب بخفتند شادان دو اخترگرای جوان مرد هزمان به جستیز جای قدیدی به خوابن در رزم گرگ به کردار نرجده نر سترگ سطرگ کتایون به دو گفت امشب چه بود که هزمان به ترسی چنین نابسود چنین داد پاسخ که من تخت خیش بدیدم به خواب بختر و بخت خیش کتایون بدانست کورا نژاد ز شاهی بود یک دل و یک نهاد بزرگست است و با او نگوید همی ز قیصر بلندی نجوید همی بدو گفت گشتاسب کی ماه روی سمن خد و سیمین بر و مشک بوی بیارای تا ما به ایران شویم از ایدر به جای دلیران شویم ببینی بر و بوم فرخنده را همان شاه با داد و بخشنده را کتایون به گفت خیره مگوی به تیزی چنین راه رفتن مجوی چو زیدر به رفتن نهی روی را هماواز کن پیش هیشوی را مگر بگذراند به کشتی تو را جهان تازه شد چون گذشتی تو را منی در بمانم به رنج دراز ندانم که کی بینمت نیز باز به نار رفته در جامه گریان شدند بر آن آتش درد بریان شدند چو از چرخ بفروخت گردندشید جوانان بیدار دل پر امید از آن خانه بزم برخواستند زهر گونه ای گفتن آراستند که تا چون شود بر سر ما سپهر به تندی گذارد جهان گر به مهر و از آن روی چون باد میرین برفت به نزدیک قیصر خرامید تفت چنین گفت که نام دار بزرگ به پایان رسید آن زیان هاگ گرگ همه بیش سر تا به سر اجده هاست تونی زر شگفتی ببینی رواست بی دمان کرد آهنگ من یکی خنجری یافت از چنگ من ز سر تا میانش به دو نیم شد دل دیو زان زخم پربیم شد به بالید قیصر ز گفتار اوی برف روخت پجمرد رخسار اوی بفرمود تا گاو و گردون برند سراپرده از شهر بیرون برند یکی بزمگاهی بیا راستند می و رود و رامشگران خواستند ببردند گابان گردون کشان بران بیشه از گرگ بودینشان برفتند و دیدند پیلیژیان به خنجر بریده ز سرتا میان چو بیرون کشیدندش از مرغزار به گاوان گردون تاودار جهانی نظاره بران پیر گرگ چه گرگان جیان نر شیر چو قیصر به دیدان تن پیل مست ز شادی بسی دست برزد به دست همان روز قیصر سقف را بخاند به ایوان و دختر به میرین رساند. نوشتند نام به هر کشوری، سکوبا و بتریق و هر مهتری که میرین شیران سرفراز روم ز گرگ دلاور تهی کرد بوم ز میرین یکی بود که تر به سال ز گردان رومی برآورده یال گوی برمنش نام او اهرنا ز تخم بزرگان روین تنا فرستاد نزدیک قیصر پیام که دانی که ما را نژاد است و نام ز میرین به هر گوهری بگذرم به تیغ و به گنج درم برترم به من ده کنون دختر ترت به من تازه کن لشکر و افسرت چنین داد پاسخ که پیمان من شنیدی مگر با جهانبان من که داماد نگزیند این دخترم ز راه نیاکان خود نگذرم چون میرین یکی کار باید کرد از آن پس تو باشی و را هم نبرد به کوه سقیلا و یکی اجده هاست ها که کشور همه پاک از او در بلاست. اگر کم کنی اجده ها راز روم، سپارم تو را دختر و گنج و بوم، که همتا یا آن گرگ شیروژن است، دمش زهر و او دام آهر من است، اگر کم کنی اجده ها راز روم، سپارم تو را دختر و گنج و بوم، چنین داد پاسخ که فرمان کنم بدین آرزو جان گروگان کنم ز نزدیک قیصر بیامد برون دلش زان سخن کفته جان پرز خون به یاران چنین گفت کان زخم گرگ نبود جز به شمشیر مردی سترگ زمیرین که یاید چنین کار کرد نداند همی قیصر از مرد مرد شبم زو بپرسم بگوید مگر سخن با من از بی پی چارگر بشد تا به ایوان میرین چو گرد پرستنده ای رفت و آواز کرد نشستنگهی داشت میرین که ماه به گردون ندارد چنان جایگاه. جهانجوی با گبر کنداوری یکی افسری بر سرش قیصری. پرستنده گفت احرن پیلتن بیامد به در با یکی انجمن. نشستنگهی ساخت شایسته تر، برفتان که بودند بایسته تر. به ایوان میرین نماندند کس دو مهتر نشستند بر تخت بس چون میرین به دیدش به بردر گرفت به پرسیدن مهتر اندر گرفت به دو گفت احرن که با من بگوی زهر چت بپرسم به هاون مجوی مرا آرزو دختر قیصر است کجا روم را سر به سر افسر است بگفتیم و پاسخ چنین داد باز که در کوه با اجده ها رزم ساز اگر بازگویی تو آن کار گرگ با وی مرمرا رهنمای بزرگ چو بشنید میرین ز احرن سخن به پجمرد و اندیشه افگند بن که گر کار آن نامدار جهان به اهرن بگویم نماند نهان سر مایه مردمی راستیست ز تاری و کجی به باید گریست بگویم مگر کان نبرد سوار نهد اجده ها را سرن در کنار چو اهرن بود مرمرا یار و پشت ندارد مگر باد دشمن به مشت براریم گرد از سر آن سوار نهان ماند این کار یک روزگار به اهرن چنین گفت که از کار گرگ بگویم چو سوگند یابم بزرگ که این کار هرگز به روز و به شب نگویی نداری گشاد دولب. بخور دهرانان سخت سوگند اوی، به پز رفت سر سران بند اوی. چو قرتاس را جامعه خامه کرد، به هیشوی میرین یکی نامه کرد. که اهرن که دارد ز قیصر نجاد، جهانجوی با گنج و با تخت و داد، بخواهد ز قیصر همی دختری که مانده است از دختران کهتری همی اجده دام اهرم کند بکوشد سرش را که بیتن کند بیامد به نزدیک من چار جوی گذشته سخنها گشادم به دوی از آن گرگ و آن رزم دیده سوار بگفتم همه هرچه آمد به کار. چنان هم که کار مرا کرد خوب کند بیگمان کار این مرد خوب دو تن را بدین مرز مهتر کند چو خورشید را بر سرف سر کند بیا آمد دبا نهرن چار جوی به نزدیک هیشوی بنهاد روی چو اهرن به نزدیک دریا رسید جهانجوی هیشوی پیشش دوید از او بستدان نامه دلپسند بر او آفرین کرد و بکشاد بند بدو گفت هیشوی کی راد مرد بیاید کنون او به کردار گرد یکی نامداری غریب و جوان فدا کرد بر پیش میرین روان کنون چون کند رزم نر ها به چاره نیابد مگر زو رها مرا گفتن و کار بر دست اوست سخن گفتن نیک هر جا نکوست تو امشب بدین میزبان رای کن بنه شمع و دریا دلارای کن که فردا بیاید گب نامجوی بگویم بدو هرچه گویی بگوی به شم آب دریا بیاراستند خورش ها بخوردند و می خواستند چنین تا سپیده ز یاقوت زرد بزد شید بر شیشه لاژورد پدید آمد از دشت گرد سوار ز دورش بدی دهرن نامدار چو تنگ اندر آمد پیاده دوان پذیره شدش مرد روشن روان فرود آمد از بار جنگی سوار می و خوردنی خواست از نامدار یکی تیز بگشاد هیشوی لب که شادان بودی نام بر روز و شب نگه کن بدین مرد قیصر نجاد که گردون گردان بدو گشت شاد هم از تخمه قیصران است نیز همش فر و نام و همش گنج و چیز به دامادی قیصر آمدش رای همی خواهدن در سخن رهنمای چون او نیست مر قیصران را همال جوانیست با فر و با برز و یال از او خواست یک بار و پاسخ شنید کنون چاره دیگر آمد پدید همی گویدش ها گیر باش گر از خیشی قیصران آژیر باش به پیش گران مایگان روز و شب به جز نام میرین نراند به لب. هران کس که باشند زیبای بخت بخواهد که ماند بدو تاج و تخت. یکی برز کو هست از ایدر ندور، همه جای خوردن گه کام و سور. یکی اجده بر سر تیغ کوه شده مردم روم زو در سطوح همیز آسمان کرگسن در کشد ز دریا و نهنگ دوژم برکشد همی دود زهرش بسوزد زمین نخاند بر این مرز و بوم آفرین گران کشته آید به دست تو بر شگفتی شوی در جهان سر به سر از او یاورت پاک یزدان بود به کام تو خورشید گردان بود بدین زور و بالا و این دست برد ندانیم همتای تو هیچ گرد بدو گفت رو خنجری کن دراز از او دست بالاش چون پنج باز زهر سوش بر سان دندان مار سنانی برو بسته بر سان خار همی آب داده به زهر و بخون به تیزی چو الماس و رنگ آبگون یکی باره و گبر و برگستوان پرنداوری جامعه هندوان به فرمان یزدان پیروز بخت نگونند را بر درخت بشد اهرن و هرچه گشتاس خواست بیاورد چون کارها گشت راست ز دریا به در درآورد پای برفتند یارانش با او ز جای چو هیشوی کوه سقیلا بدید به انگشت بنمود و خود را کشی خود و اهرن از جای گشتند باز چو خورشید برزد سنان از فراز جهانجوی بر پیش آن کوه بود که آرام آن مار نستوه بود چو آن اجده ها برز او را بدید به دم سوی خیشش همی در کشید چو از پیش زین اندر آبیخت ترگ برو تیر بارید همچون تگرگ چو تنگ اندر آمد بر آن همی جوست مرد جوان زو رها سبک خنجر اندر دهانش نهاد ز دادار نیکی دهش کرد یاد بزد تیز دندان بدان خنجرش همه تیغ ها شد به کام اندرش به زهر و به خون کوه یک سر بشست همی ریخت زو زهر تا گشت سوست به شمشیر بردان زمان دست شیر بزد بر سر عجدهای دلیر همین ریخت مغزش بران سنگ سخت زبار درآمد آمد گب نیک بخت بکند از دهانش دو دندان نخوست پسان گه بیامد سر و تن بشوست خروشان به بر خاک بر به پیش خداوند پیروزگر کجا داد آن دستگاه بزرگ بر آن گرگ و آن اژدهای سترگ همی گفت لهرس و فرخ شدند از تن و جان گشتاسب سیر به روشن روان و دل و زور و تاب همانا نبینند ما را بخواب به جز رنج و سختی نبینم ز در پراگنده بر جای تریاک زهر مگر زندگانی دهد کردگار که بینم یکی روی آن شهریار دگر چهر فرخ برادر زریر بگویم که گشتم من از تاج سیر بگویم که بر من چه آمد ز بخت همی تخت جستم که گم گشت تخت پر از آب رخ بارگی برنشست همان خنجر آب داده به دست چون نزدیک هیشوی و اهرن رسید همه یاد کردان شگفتی که دید به اهرن چنین گفت کان اجده ها بدین خنجر تیز شد بیبه ها. شما از دم اجده های بزرگ پر از بیم گشتید از کار گرگ. مرا کارزار دلاور سران سرفراز با گرز های گران بسی تیز آید ز جنگ نهنگ که از ژرف دریا براید به جنگ. چنین اجده ها من بسی دیدهم که از رزم او سر نپیچیدم. شنیدند هیشوی و اهرن سخن از آن نو به گفتار دانش آواز او آن دو گردن فراز شنیدند و بردند پیشش نماز به گشتاسب گفتند که ای نرشیر که چون تو نزاید ز مادر دلیر بیاورد اهرن بسی خاسته گران مای اسپان آراسته یکی تیغ برداشت و یک بار جنگ کمانی و سه چوب تیر خدنگ به هیشوی دادان دگر هرچه بود ز دینار و از جامعه نابسود چنین گفت گشتاسب با سرکشان که از این کس نباید که دارد نشان نه از من که نر رجده ها دیده گر آن گرگ بشنیده و آن جایگه شاد و خرم برفت به سوی کتایون خرامید تفت بشد اهرن و گاو گردون ببرد تن اجده ها که تران را سپرد که این را به درگاه قیصر برید به پیش بزرگان لشکر برید خود از پیش گاوان و گردون برفت به نزدیک قیصر خرامید تفت به رومندرون آگهی یافتند جهان دیدگان پیش پشت آفتند چو گاوان درآمد آمد به هامون زکو خروشی بودن در میان گروه از آن زخم و آن اجده های دجم که از آن بود بر گاو گردون ستم همی آمد از چرخ بانگ چکاو تو گفتی ندارد تن گاو تاو هر آن کس که آن زخم شمشیر دید خروشیدن گاو گردون شنید همی گفت کین خنجر اهرن است و گر زخم شیر و است همانگاه قیصر ز ایوان براند بزرگان و فرزانگان را بخاند برا نجده ها بر یکی جشن کرد ز شبگیر تا شد جهان لاژورد. چو خورشید بنهاد بر چرخ تاج به کردار زراب شد روی آج فرستاد قیصر سقف را بخاند بپرسید و بر تخت زرین نشاند. زبتریق و از جاسلیقان شهر هران کس کش از مردمی بود بر به پیش سکوبا شدند جمن جهان دیده با قیصر و رایزن به اهرن سپردند پس دخترش به دستوری مهربان مادرش ز ایوان چون مردم پراکنده شد دل نامور زان سخن زنده شد چنین گفت که امروز روز من است بلند آسمان دل فروز من است که کس چون دو داماد من در جهان نبینند بیش از کهان و مهان نوشتند نامه به هر مهتری کجا داشتی تخت گر افسری که نر اجده با سرفراز گرگ تبه شد به دست دو مرد ستورگ. یکی منظری پیش ایوان خیش برآورده چون تخت رخشان خیش. به میدان شدندی دو داماد اوی. بیا راستندی دل شاد اوی. به تیر و به چوگان و زخم سنان به هر دانشی گرد کرده انان همی تاختندی چپ و دست راست که گفتی سواری به دیشان سزاست. چنین تا بر آمد بر این روزگار بی آمد کتایون آموزگار. به گشتاس گفته نشست دو جم. چه ز اندیش دل را به غم. به روم از بزرگان دو مهتر بودند که با تاج و با گنج و افسر بودند یکی آن که ها را بکشت فراوان بلا دید و ننمود پشت دگر آن که بر گرگ بدرید پوست همه روم یک سر پراباز اوست به میدان قیصر به ننگ و نبرد همی با سمان اندر رند گرد. نظاره شو آنجا که قیصر بود، مگر بر دلت رنج کمتر بود. به دو گفت گشتاس کی خوب چهر، ز قیصر مرا کی بود داد و مهر تو را با من از شهر بیرون کند چو بیند مرا مردمی چون کند ولیکن تو را گر چنین است رای نپیچم ز رای تو ای رهنمای بفرمود تا برنهادند زین به اسپی که اندر نبردد زمین بیامد به میدان قیصر رسید همی بود تا زخم چوگان بدی از ایشان یکی گوی و چوگان بخواست میان سواران برفگند راست برانگیختان بارگی را ز یلان را همه کند شد دست و پای به میدان کسی نیز گویی ندید شد از زخم او در جهان ناپدید سواران کجا گوی او یافتند به چوگان زدن نیز نشتافتند شدندان زمان رومیان زرد روی همه پاک با غلغل و گفتگوی کمان برگرفتند و تیر خدنگ برفتند چندی سواران جنگ چو آن دید گشتاسب برخاست و گفت که اکنون هنرها نشاید نهفت بیافگند چوگان کمان برگرفت زه و توز از او دست بر سر گرفت نگه کرد قیصر بران سرفراز بدان چنگ و یال و رکیب دراز بپرسید و گفت این سوار از کجاست که چندین بپیچد چپ و دست راست سرفراز گردان بسی دیدم سواری بدین گونه نشنیدم بخوانید تا بپرسم که کیست فرشته است گر همچو ما آدمی است بخواندند گشتاس را پیش اوی بپیچید جان بدندیش اوی به گشتاس گفته ای نبرد سوار سر, سر کشان افسر کارزار چه نامی به من گوی شهر و نژاد و راوز این سخن هیچ پاسخ نداد چنین گفت کان خار بیگان مرد که از شهر قیصر ورا دور کرد چو داماد گشتم ز شهرم براند کس از دفترش نام من برنخاند ز قیصر ستم بر کتایون رسید که مردی غریب از میان برگزید نرفتن در این جزب آین شهر از آن راستی خاری آمدش بر به بیش درون آن زیان کار گرگ به کوه بزرگ سترگ سرانشان به زخم من آمد به پای آن کار هیشوی بود رهنمایی که شان به خان من است همان زخم خنجر نشان من است زهیشوی قیصر بپرسد سخن نوستین نگشته است باری کهن چو هیشوی شد پیش دندان ببرد گذشته سخنها برو برشمرد به پوزش بیا راست قیصر زبان بدو گفت بیداد رفته ای جوان کنونان گرامی کتایون کجاست مرا گر ستم کار خاند رباست ز و اهرن برا شفت و گفت که هرگز نماند سخن در نهفت همان گه نشست از بر باد پای به پوزش بیامد بر پاک رای بسی آفرین کرد فرزند را مران پاک دامن خردمند را به دو گفت قیصر که ای ماه روی گزیدی تو اندر خور خیش شوی همه دود را سر برافراختی بر این نیک وقتی که تو ساختی بپرسش بدو گفت زنباز خیش مگر بر تو پیدا کند راز خیش که آرام و شهر و نژادش کجاست بگوید مگر مر تو را گفته راست چنین داد پاسخ که پرسیدمش نبر دامن راستی دیدمش نگوید همی پیش من راز خیش نهان دارد از هر کس آواز خیش گمانم که هست از نژاد بزرگ که پرخاش جویست و گرد و سترگ زهر چش بپرسم نگوید تمام فرخزاد گوید که هستم به نام آن جایه سوی ایوان گذشت سپه این نیز چندی بگشت چو گشتاسب برخاست از بام داد سر پرخرد سوی قیصر نهاد چو قیصر برادید خاموش بماند بر آن نام بر پیشگاهش نشاند کمر خواست از گنج و انگشتری یکی نام بر افسری مهتری به و پس بر سر او نهاد ذکار گذشته بسی کرد یاد چنین گفت با هر که بود یادگیر که بیدار باشید برنا و پیر فرخزاد را جمله فرمان برید ز گفتار و کردار او مگذرید از آن آگهی شد به هر کشوری به هر پادشاهی و هر مهتری به قیصر خزر بود نزدیکتر و ایشان بودش روز تاریکتر به مرز خزر مهتر الیاس بود که پور جهاندار مهراس بود به الیاس قیصر یکی نامه کرد تو گفتی که خون بر سر خامه کرد که چندین به افسوس خوردی خزر کنون روز آسایش آمد به سر اگر صاب و باج است و گنج گران گروگان از آن مرز چندی سران وگر نه فرخزاد چون پیل مست بیاید کند کشورت را چود دست چو الیاس بر خواندان نام را به زهراب در زد سر خامراب، چنین داد پاسخ، که چندین هنر نبودی به رو در سر به سر، اگر من نخواهم همی باج روم، شما شاد باشید زن مرزوبوم، چنین دل گرفتید از یک سبار، که نزد شما یافت و زینهار، چنان که او دام آهر من است و گر کوه آهن همان یک تن است تو او را بدین جنگ رنج مکن که من بین درازی نمانم سخن سخن چون به میرین و اهرن رسید ز الیاس و آن دام کو گسترید فرستاد میرین به قیصر پیام که این اجده ها نیست کاید به دام نگرگ است که از چاره بی جان شود ز آلودن زهر پیچان شود چو الیاس در جنگ خشم آورد جهانجوی را خون به چشم آورد نگه کن کنون این سرفراز مرد از او چند پیچت به دشت نبرد غمی گشت قیصر ز گفتارشان چو بشنید زنگون بازارشان فرخزاد را گفت پرمایهی همی روم را همچو پیرایهی